رتل القرآن ترتيلا. بسم الله الرحمن الرحیم. آیت 16 سوره مبارکه بقره، تجوید علمی و عملی و آموزش قرائت قرآن کریم حرف به حرف و کلمه به کلمه. اولئک، اینجا میبینین که واو بعد از همزه واقع شده. ای واو سایلنت است، یعنی نطق نمیشود. بارها براتان گفتیم که کتابت قرآن کریم در بعض مواضع یک قسم نوشته شده ولیکن قرائتش دیگه قسم است. علت هایی که فیما بعد انشاءالله ای را با شما درک میکنه که به خاطر بعض از موضوعات. دیروز یک خواهر سوال کرده بود در درس که بالغدات چرا بالغدوتی نوشته شده با واو و او قرائت ابن عامر شامی است که بالغدوتی والعشی، بالغدات والعشی و میخوانم بالغدوتی، یعنی به خاطر احتمال اونو قرائت. در هر جایی که در قرآن کریم حروف آمده است و نطق نمیشه و بفهمین که اعجازی دایی است که هیچ کس از دل خود نمیتونه که قرآن کریم را وارد و یاد بگیره. باید به یک معلم، به یک استاد باید مراجعه کنی. نظام از یه طور گذاشته شده است. فهمیده شد؟ اگر ما پیش استاد نشینم و یاد نگرم باید بگیم که اولائک و این غلط است. و باید نطق کنم. چرا؟ ما خود نمیفهمم. ما خود قدر فهمیدیم که چیزی که در خط است باید همون چیز را بخوانم، اما قرآن کریم اینطور نیست که چیزی در خط است همون را بخوانم. نه، باید به استاد مراجعه بکنی که استاد برات یاد بده. الله میگه و انک لتلقى القرآن من لدن حکیم علیم. رسول الله صلی الله علیه و جبرائیل امین آموخت. جبرائیل از کی گرفته بود؟ صحابه از رسول الله، تابعین از صحابه، اینم تو با ما آمده است دیگه. به این خاطر ما نمیتونیم که از دل خود قرآن دیگه علما را میتونی یک چیزی را پیش استاد دیگه باز خودت مطالعه کنی و تطلع داشته باشی، اما در قرائت قرآن کریم اینطور نیست. باید تو همیشه یک استادی را که از خود کرده ماهرتر دیدی برو پیشش بخوان. این نظام است. ما هم همونطور کردیم و فعلا هم اگر ما یک استاد را پیدا کنم که بفهمم که ماشاءالله متقن است میرم پیش میخوانم. فهمیده شد؟ ما همیش وقتی که از اساتذه خود یک چند وقت دور میبودیم، مشایخ که باز پیش می آمدیم، مثال 2-3 ماه بعد 5 ماه بعد برایش 1-2 صفحه میخواندیم، بازو تقییم میکرد که اینی حرفت پس ضعیف شده، اینی را جور کو. اینطور است. فضای قرآنی طور نیست که بگم من یاد گرفتم. نه، تو مراجعه که یاد بگیری همیش باید یادگیری باشه تا که زنده است. مشروع یا پروگرام یک روز 2 روز 1 ماه و 10 سال و 5 سال نیست. این مشروع عمر است. پروگرام عمر است. پروگرام عمر انسان بسیار تلاش میکنه دیگه. فهمیده شد؟ اولئک، این مد واجبه متصل شد 4 حرکت کش کردیم. الذین، کاف رب میتیم بلام. اولئک الذین، متوجه باشیم که شدت حرف لام سبب از این نشود که صدا را قطع بکنیم که بگیم که اولئک الذین. نه، اولئک الذی، لام را شد میتیم بدون قطع صدا. الذی یا ساکن ما قبلش مد طبیعی. نه، نون رب میتیم بشین به خاطر که در وصل همزه وصل ساقط میشه. اگر ما شروع کردم اشتراو، باز همزه را ثابت میگم اشتراو الضلاله، اشتراو الضلاله. اینجا همزه را زیر میتیم به خاطر که حرف سیوم چی داره؟ حرف سیوم چی داره؟ زبر. وقتی که حرف سیوم زبر داشت یا زیر داشت همزه را زیر میتیم، وقتی که پیش داشتی میتیم اولئک الذین اشتروا را. اینجا را زبر داره پر نوت میشیم اشتروا. اینجا باز همزه را نوت نمیکنیم، اشتروا نمیگیم، این نطق نمیشه. اشتروا به خاطر که فرق بین واو جماعت و واو اصلی شوه، همزه را آوردین بچی پیش روی واو رسم کردیم. الضلاله، اینی لام همزه ال است. لام چی است؟ شمسی. اینجا ادغام میشه. شمسی به معنی که الشمس، الشمس نمیگیم. قمری القمر، یعنی اظهارش میکنیم. اشتروا ضاله، و لامی که بعد از او آمده است باریک، و الف هم که بعدش از او هم باریک. الضالات باریک. بالهدى، لام قمری هدى. اینجا شما میبینید که یا رسم شده است. چرا؟
ای الف منقلب از یاست. من چی بفهم که منقلب از یاست؟ حمزه و کسایی را ایمالام میکنن میگه الهدی، با خود دورش میدم هدایتو، اون یایش ثابت شد که یاییست. اما حفظ به چی استاد میشه؟ به الف. اگر من از استاد تلقی نکنم بالهدا را چی میخوانم؟ بالهدی. و این غلط است. اگر من توی کسی قرآن پیش استاد نگرفته یا بالهدا میخونه بالهدی، بالهدی میخونه نه؟ چرا که او از استاد تلقی نکرده. استاد شدیم مد طبیعی. اولئک الذین اشتروا الضلالة بالهدى فما. اینجا الف بعد از میم آمد است مد طبیعی، دو حرکت. فما نمیگیم. فما رابی را پر نطق میگیم. بی حد با و حارا باریک، حارا رب میتیم بتا. فما رابی حد، رابی حد نگویم، رابی حد. اینجا تا ساکن بعد از تا آمد است. قواعد برام میگه که وقتی که دو حرف هم مثل با هم لفظا و خطا ملاقی میشه، خوب متوجه باشه. لفظا و خطا، لفظا و خطا ملاقی میشه. اولی ساکن، دومیش متحرک. وجوبا ساکن در متحرک چی میکنم؟ ادغامش میکنم. ادغام چی معنی؟ یعنی دو حرف را یک حرف نطق میکنم مثل دوم مشدد. اگر ما بگیم که فما ربحت تجاره سخت است، به یک بارگی میگیم فما ربحت تجاره. فهمیده شد؟ تجاره اینجا الف بعد از جیم واقع شده است. در اینجا چی میشه؟ مد طبیعی. تجاره را زبر داره. تو هم میم ساکن بعد از واو آمد است. اینجا اظهار شفوی میشه. و ما مد طبیعی و ما نشه. و ما که مد طبیعی. نو مد طبیعی. مهتدین. قاری متخصص، قاری که مثقف باشه میفهمه که در بین و ما که نو کلش یک اندازه کش میشه، کلش یک اندازه کش میشه. در این امورات محمود خلیل حصری خیلی ضابط است. کل قراص و خاصتا محمود خلیل حصری رحمت الله علیهم جمیعا خیلی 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 دقیق نطق میکنه. مهتدین مد عارض للسکون. فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. وما كانوا مهتدين. مثلهم میم ساکن بعد از کاف آمده، اظهار شفوی. مثلهم کمثل الذی. این لام را رب میتیم به لام بعدیش، به خاطری که اگر گفتیم اگر لام از باب شمسی هم بگیریم مجبور هستیم لام شد بتیم، و اگر خودش حکما بگیریم که شد داره باز هم موقع است. کمثل الذی. اینجا ال را وقتی که رب میتیم بسین و یا نطق نمیشه. اگر استاد شد میگیم کمثل الذی. اگر گذاشتیم که مثلی لذیس، لذیس توقع نمیگیم، به خاطری که تخلص از التقای ساکنین صورت گرفته است. به خاطری که یام ساکن است، او طرف شمزه وصل هم ساکن، سین هم ساکن است. نه دیگه نمیشه که ما سه ساکن را چطوری مجبور هستیم یک تاشی چی کنیم؟ حذف کنیم. و طبعا معلوم است که همزه وصل در وصل خود نطق نمیشه. مستقیما کسره ذال رب میتون بچی بتا کمثل لذیس بسین عفوا کمثل لذیس. تاو اینجا واو ساکن ما قبلش فتحه لین است. قاده قاف پر دال باریک. نه مد طبیعی. ران تنوین را به الف تبدیل میکنی میره مد عوض عن تنوین میگی نارا. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا. فلما لام کتمیم رد میتون میم شد داره دو حرکت غنه میکنیم. بعد از اون مد آمده فلما او طرفش همزه مجردی که بعد از حروف مد سیگانه همزه و سکون بیا مد از طبیعتش می برای این مد جایز منفصل میگن. 4 حرکت کش میکنیم. فلما همزه را که نوت کردیم او طرف که ضاد
ببینین که ضاد پر است، اضا همزه باریک، ضاد پر، اضا اضا. این الفی هم که بعد از ضاد آمده ای پر میشه به خاطر که الف مطابق ما قبلش است. او طرفش همزه آمده در یک کلمه، اید مد واجب متصل میگن. ای هم 4 حرکت کش می در روایت حفص از طریق شاطبیه. فلما اضاءت همزه رد میدم بتا، اردویش از حروف شدت است، دتا صدا را قطع میکن، بعد از او همس هم میاریم ات نشوه که نوک زبان بیاد مخرج سین، همونجا نگاهش میکنیم ات. چطور؟ ات نشوه خو ات. ما مد طبیعی حو واو ساکن ما قبلش فتح لین. لهو اینجا هو ای های که شما میبینی ای با واو تبدیل میشه، از سلی چی میگه؟ صغرا، به خاطر که بعد از متحرک واقع چه قرل و قرایی را با واو تبدیل میکنه. ما حوله ذهب الله، اینجا لام لفظ جلاله الله پر نطق میشه به خاطر بعد از فتح واقع شده. ذهب الله بینو واو ساکن ما قبلش ضمه ریهم، را کسره داره باریک نطق میشه. هم حرکت میم رب دادیم، میم ساکن بعد از چی آمده؟ واو. واحذر لدى واو وفا ان تختفی لقربها والاتحاد فعرفی، اظهار شفوی میشه. بنورهم و ترا. اینجا یکی از غلطی های شایع که در بین قراء جریان داره پر کردن تاست. تارا میگن تارا، تارا بجای تارا تارا تا باریک را پر. و تارا که هم میم ساکن بعد از فا آمده، بازم اظهار شفوی. فی مد طبیعی، فی دو حرکات غولو. بسیاره میگن ظلمات، ظلومات، وا پیش داره لام هم پیش داره، غولو. ما مد طبیعی. تلا تنوین بعد از لام آمده از ادغام بدون غنه میشه. لا مد طبیعی. یوب یا حرکت بارات میدیم با ساکنت قلقله میشه. صی صاد پرنط میشه. را پرنط میشه، بعد از هوا آمده است واو ساکن ما قبل ضمه. نون وقتی که استاد میشیم ساکن میشوه، در اینجا مد عارض للسکون. فلما اضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صدق الله العظيم. ورتل القرآن ترتيلا.